آقای پس نژاد، بفرمایید قرعه تیم ملی ایران رو چطور می‌بینید در گروه مقدماتی؟ قرعه ایران نسبت به سایر رقبا قرعه خوبی است و قرعه‌ای که بر اساس این گروه بندی در نصیب ایران شده در مراحل در گام‌های بعدی هم خوبی است. من تصورم این است که آن گروهی که شامل ژاپن، استرالیا و عربستان به هم می‌خورند تا رسیدن به مرحله به اصطلاح بازی فینال گروه دشوارتری است نسبت به گروهی که ایران درش قرار داره، یعنی کره و قطر در مراحل بعدی به ما خواهند خورد. اما این هم گروهی است که به هر حال عبور ازش آسان نیست و من باید به این نکته قبل از هر چیز اشاره کنم و اون اینکه دلیل اینکه ایران توی این 40 و چند ساله ناکام مانده در بازی‌های آسیایی این هست که موقعی که شما در یک تورنمنت به اصطلاح بین‌المللی شرکت می‌کنید در واقع باید همه قدرت‌ها را شکست بدی تا به فینال برسید و این برای ایران میسر نبوده در این 40 و چند ساله، متفاوت از این که در مسابقات مقدماتی جام جهانی که ما چند دوره توانستیم حاضر بشیم در جام جهانی شما با یه تعداد معدودی از قدرت‌های قاره برخورد می‌کنی برای اینکه صعود کنی. دلیل آن کامیابی و این ناکامی در این نکته است که بایستی توانایی در جام ملت‌های آسیا باید توانایی در واقع کیفی بالاتری رو ارائه کنی برای قهرمان شدن. به نظرتون امیر قلعه‌نویی اصلا شانسی داره تا تیم ملی ایران رو برای اولین بار قهرمان جام ملت‌های آسیا بکنه؟ اصلا به نظرتون آقای قلعه‌نویی شایستگی روی نیمکت چنین بازی‌هایی رو داره به نظرتون؟ عرض کنم حضور شما که امروز در دنیا در امر مربیگری به ویژه به اینی که مربی داخلی مربی است یا سرمربی تیم ملی است یا مربی خارجی سرمربی تیم ملی است توجه زیادی یعنی حساسیت زیادی در موردش وجود نداره، کما اینکه می‌بینیم اکثر تیم‌های ملی دنیا از مربیان خارجی استفاده می‌کنند. امیر قلعه‌نویی دوره مربی تیم ملی بوده، در مسابقات جام ملت‌های آسیا ناکام شده، همچنان که کارلوس کیروش ناکام شد. من در قسمت قبلی این گفتگو عرض کردم موقعی که شما تو مسابقات تورنمنت جام ملت‌های آسیا شرکت می‌کنی، یعنی دوره مسابقات جام ملت‌های آسیا شرکت می‌کنی، بایستی آنچنان تیمت آماده، صاحب برنامه قبلی و صاحب دیدگاه‌های حرفه‌ای باشه تا بتونه تمام این رقبا رو شکست بده و قهرمان بشه. قهرمانی در آسیا امروز کار دشواری است. من تصورم این است که شانس ایران به همان اندازه است در این دوره از مسابقات که در دوره‌های قبلی بوده، چرا که ناتوانی‌های اجرایی ایران به همون اندازه است که در دوره‌های قبلی بوده و هیچ کدامش مرتفع نشده، چه بسا بر میزانش افزوده شده. منظورم تدارکات رو عرض کنم حضور شما که آماده سازی بازیکنان و این قبیل مسائل فنی است. من شانس رو نه بیشتر و نه کمتر از دوره‌های قبل می‌بینم و در مورد شخص امیر قلعه‌نویی هم باید بگم که خب گزینه‌های بسیار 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 بیشتری که شایستگی‌های بالاتری برای هدایت تیم ملی داشتن در سطح بین‌المللی وجود داشت که بتونه جایگزین امیر قلعه‌نویی بشه. مثلا چه کسایی؟ اسم از مربی خاصی لازم نیست بیاریم ما در این مورد. لازم نیست کردیت به کسی داده به اعتبار به کسی داده بشه و منظورم مربیان خارجی است و گزینه بسیار است. مرسی. من فکر کردم منظورتون مربیان داخلی هستش، گفتم چه کسی رو میتونه مثال بزنه. خب بفرمایید که دلیل این که تنها قهرمانی ایران در جام ملت‌های آسیا مربوط به قبل از انقلاب اسلامی و در واقع مربوط به قبل از سال 57 بوده چی بوده و اینکه با این هزینه‌ها و برنامه‌ریزی‌هایی که کشورهای عربی و کشورهای در واقع شرق آسیا دارن انجام میدن به نظر میشه ایران هر روز رو به عقب داره میره، درسته؟ موضوع شما این ناکامی قبل از هر چیز ریشه سیاسی داره. ورزش در گمان من بعد از انقلاب دچار ستم مضاعفه، از آن نوع ستم مضاعف که بانوان در ایران دچارش هستن و
و تمام ناکامی ها رو بایستی در این نگاه ایدئولوژیک و سیاسی که به ورزش در ایران وجود داره مربوط دانست. به این ترتیب که بعد از انقلاب در ایران از اونجا که قرار بود بانوان با لباس‌های ورزشی خاصی ورزش کنند یا بانوان در ورزشگاه حضور داشته باشند، آقایون این رو از اونجایی که بر نمی‌تابیدند ورزش رو در واقع پایین آوردن، سطحش رو. نه امکانات فیزیکی مناسب برای میزبانی مسابقات فراهم شد و نه اساساً تمایلی برای میزبانی مسابقات وجود داشت. میزبانی هر مسابقه مهم بین المللی توسعه فرهنگی، توسعه اقتصادی در ورزش به همراه خودش میاره. ما در تمام این 40 چند ساله محروم بودیم و امیدوارم آقایانی که مسئول این امر بودند یک روزی وجدانشون از این بابت درد بگیره، به این خاطر که تمام ناکامی ها زیر همین مسئله قرار داره. تصور من این است که ایران شاید تنها کشوری است در دنیا اگر به رغم تمام ناآمادگی ها میزبانی هر دوره از مسابقات بین المللی رو بهش بدن، تقدیم بکنن در واقع بهش، از میزبانی سر باز نمی قبول نمی کنه. حجه کشوری است در دنیا که حاضر نمیشه هیچ دوره مسابقات بین المللی برگزار کنه، مسابقاتی که توریسم میاره با خودش، ثروت میاره با خودش، امکانات ملی ما رو توسعه میده، قهرمانای ما رو به لحاظ فرهنگی تو سطح بالاتری قرار میده، تماشاگران ما رو در سطح فرهنگی بالاتری قرار میده، آنهایی که مسابقات بین المللی رو تو استادیوم‌های خارج از کشور دیدند از نزدیک میدانند که من چی میگم، که چقدر فاصله فرهنگی هست. متاسفانه من باید بگم و اینها هیچ کدومش اقدام به حلش نمیشه و این واقعا چیزی که 40 چند سال من تو این ورزش در واقع از کودکی به عنوان علاقه‌مند، بعدها سالها به عنوان شغل دنبالش بودم، این داستان، این درد روی دل و قلب من، فکر من آماس کرده است که چرا حرکتی به سوی ارتباط بین المللی در ورزش برای ایران وجود نداشته و نخواهد داشت. ببینید دوره بعدی میزبانی جام ملت‌های آسیا رسیده به عربستان و بعد از اون اگر ایران بخواد روزی میزبان مسابقات آسیایی بشه، جام ملت‌های آسیا بشه، چند سال باید کار فیزیکی روی ورزشکارها، چقدر باید سرمایه جوان من حتی 5 دوره آینده این اتفاق برای ایران نخواهد افتاد و این بسیار جای تأسف برای من و باورم اینه که برای تمام جامعه ورزشی. بسیار سپاسگزارم جناب آقای کاسنژاد از گفتگو با ایندیپندنت فارسی.